روز شنبه 18 جنوری سال 86 توی یکی از دانشگاه‌های داخل کالیفرنیا یه نگهبانی توی محوطه پارکینگ یه مانکن میبینه. هوا تاریک بود و نورم اونجا خیلی کم بود. اول پیش خودش فکر میکنه یکی از شوخی‌های بیمزه دانشجوهاست. یه مانکن انداختن روی زمین تا از این شوخی‌های مسخره کنن. حوصله شوخی نداشت. برای همین این نگهبان به سادگی از کنار این مانکن عبور میکنه. چند قدم دور میشه، اما اون حس کنجکاوی که توی همه ما آدما وجود داره میاد سراغش. میگه باز بذار برم یه دابل چک بکنم ببینم داستان این مانکنه چیه. برمیگرده به صحنه، نزدیک مانکن میشه. یه چراغ قوه همراش بود. نور میندازه روی اون مانکن و یک صورت ترسناک، یک صحنه وحشتناک رو میبینه. اولین چیزی که متوجه میشه این بود که صورت اون مانکن زیاد از حد طبیعی بود. یک مانکن نمیتونه صورتش انقدر طبیعی باشه. و توی چند صدم ثانیه بعدی متوجه این میشه که اطراف اون مانکن پر از خونه. و اونجا بود که به اطمینان میرسه این یک مانکن نیست، جسد یک زن جوونه که غرق در خون توی پارکینگ محوطه دانشگاه افتاده. گفتیم کیس امروز داره توی کالیفرنیا اتفاق میافته، یعنی سفر میکنیم به آمریکا. اما قبل از شروع پرونده یادتون باشه که اگر اولین باره دارین این ویدیو رو از من میبینید حتما سابسکرایب کنید. البته اگر به ترو کرایم علاقه‌مند هستید. ما توی این چنل هر بار یک پرونده جدید و عجیب رو از تمام زوایای مختلف بررسی میکنیم و من هر آنچه راجع به یک کیس میتونه وجود داشته باشه، از اخبار مختلف، اطلاعاتی راجع به قربانی ها، راجع به قاتل یا قاتلین و همینطور هر عکسی که موجوده همیشه در اختیار شما قرار میدم. برگردیم به پرونده. نگهبان هنوز توی شاک بود، نمیدونست باید چی کار کنه. خیلی وحشت کرده بود که 2 پسر جوان نزدیکش میشن، صحنه رو میبینن، اونا هم خیلی میترسن و اون زن جوان که به قتل رسیده رو شناسایی میکنن. زنی که به قتل رسیده بود رابین برنلی بود. 23 سالش بود، دانشجوی همون دانشگاه بود، توی رشته ارتباطات مشغول به درس خوندن بود. یه مهمونی اون شب برگزار شده بود، از این مهمونیایی که خود دانشگاه میگیره و دانشجوها داخلش شرکت میکنن. اتفاقا رابین هم توی اون مهمونی شرکت کرده بود و حالا داشت برمیگشت که بره سمت خونش و سوار ماشینش بشه توی پارکینگ که متاسفانه هرگز موفق نشده بود. به سرعت نیروهای پلیس رو خبر میکنن و نیروی پلیس هم با سریعترین سرعت ممکن سر صحنه جرم حاضر میشه. لباسی که رابین تنش کرده بود یه پیرن تقریباً بلند بود، روش طرح‌های گل داشت، اما این پیرن تا بالای شکمش شخص قاتل، شخص مهاجم داده بود بالا لباسو و همینطور لباس زیری که تنش بود، شورتی که پاش بود، یه حالت نامرتبی بود. مشخص بود که انگار در اومده و دوباره شخص قاتل پای رابین کرده. کفش و جوراب‌های رابین هم همچنان پاش بود. کیف دستیش هم چند قدم اونورتر روی یه پیاده‌رویی که همون نزدیکی بود افتاده بود زمین. به نظر می اومد که در کیفش اصلا باز نشده و چیزی از توش دزدیده نشده. پس این قتل برای دزدی اتفاق نیفتاده بود، چون اگر برای دزدی بود شخص مهاجم یا کیف پولو کلاً برمی‌داشت، کیف دستی رو در واقع کلاً برمی‌داشت میرفت، یا اینکه حداقل در کیفو باز می‌کرد، کیف پول رو از داخلش برمی‌داشت، پولاشو برمی‌داشت، اما اینا همه داخل کیف رابین مونده بود. آسفالتی که رابین روش افتاده بود زمین غرق در خون بود، مثل یک دریاچه خون شده بود اون اطراف.
توی همون بررسی‌های اولیه کاراگاه‌هایی که اومده بودن توی صحنه متوجه میشن که رابین بارها و بارها مورد اصابت چاقو قرار گرفته. حالا چند بار مشخص نیست، اما بیشترین ضربه‌های چاقو به گردن، سینه و کمرش وارد شده. کاراگاه در ادامه میگه رابین یه سری زخم هم روی دستاش وجود داشت، ناخوناش شکسته بود که اینا میتونه به احتمال زیاد زخم‌های دفاعی باشه. یعنی تا لحظه آخر رابین تلاش داشت که دفاع کنه و در اثر این دفاعها دستش با چاقو بریده شده، ناخونش شکسته. توی صحنه جرم مدارک و شواهدی که نیروی پلیس رو بتونه به شخص قاتل و ضارب نزدیک کنه خیلی کم بود. به جز خود جسد رابین، کیف پولش و خونی که اون اطراف ریخته بود، چیز دیگه‌ای وجود نداشت. DNA که اصلا توی صحنه پیدا نمیشه. هیچ الیاف یا مویی پیدا نمی‌کنن. اثر انگشتی هم پیدا نمیشه. یعنی صحنه جرم بسیار تمیز بود از سمت قاتل. رابین رو میبرن برای کالبد شکافی تا جزئیات رو بهتر بفهمن. پزشک بعد از معاینه رابین میگه 41 ضربه چاقو به این دختر وارد شده. 41 ضربه خیلی زیاده. یک قاتل باید خیلی خشمگین باشه، خیلی نفرت از یک زن داشته باشه یا درگیر جنون باشه که 41 ضربه چاقو به یک شخصی وارد کنه. این قتل وحشیانه متاسفانه تا 11 سال آینده به صورت یک راز باقی موند. قتل رابین تبدیل شد به کولد کیس و نیروهای پلیس نتونستن هیچ مجرمی رو ربط بدن به کیس رابین. ولی ما میخوایم تو همین خط زمانی بمونیم، 2 سال بیایم جلو، برسیم به 17 جولای 1988. یک خانومی به نام جولی مگی گم میشه، ناپدید میشه. جولی یک سکس ورکر بود و اطرافیانش، دوستهاش میرن این مفقودی رو به پلیس اعلام میکنن. میگن که جولی عادت نداشت حالا اگر با مشتری هم میره دیگه بر نگرده. اون همیشه بعد از چند ساعت برمیگشت و حالا چند وقته که ما ازش خبر نداریم. پلیس اسم جولی رو تو لیست مفقودی ها میذاره، اما قرار نبود خیلی دنبال جولی بگردن. ما میدونیم پلیس مخصوصاً اون زمان خیلی به سکس ورکرهای مفقودی اهمیت نمیداد. به هر حال زمان خیلی زیادی هم نمیگذره که اسم جولی توی اسامی مفقودی میمونه. بعد از چند روز جسد جولی رو توی یک منطقه بیابونی دور افتاده پیدا میکنن. توی درجه اول شناسایی این جسد خیلی سخت بود. سوای این که جسد معلوم بود چند روزه توی اون لوکیشن بیابونی همینجوری رها شده و بالاخره آفتاب بهش خورده، در حال تجزیه شدنه، یه مشکل دیگه هم وجود داشت. جسد تیکه تیکه بود. نیروهای پلیس احتمال میدن که جسد جولی توسط حیوانهای وحشی تیکه تیکه شده، به خاطر اینکه خب توی اون مناطق حیوانهای درنده و وحشی هم وجود داشت. یه چیز دیگه که نزدیک صحنه قتل جولی پلیس ها پیدا میکنن یه جعبه فشنگه. با وجود این مرگ عجیب، یک جسد تکه تکه شده و پیدا شدن یک بسته فشنگ، پلیس ها این مرگ رو یک قتل اتفاقی گزارش میدن. میان اینجوری صحنه سازی میکنن، میگن احتمال خیلی زیاد جولی با یکی از مشتریاش، گفتیم سکس ورکر بود دیگه، وارد رابطه شده، میخواستن با هم سکس کنن، حالا اومدن به یک منطقه خلوت، درگیر شده با اون مشتریش و اون مشتریش در اثر این درگیری زده جولی رو کشته. بعد هم بدنش توی بیابون رها شده، حیوانهای وحشی اومدن سراغش، تیکه تیکش کردن. کیس جولی هم همینجا با همین نظریه بسته میشه. باز دوباره ما 2 ماه بیایم جلو، با یک خانوم دیگه ای آشناشیم به نام مری ان ویلز. مری هم یک سکس ورکر 31 ساله بود و متاسفانه جسدش توسط یک رهگذر کشف میشه. این رهگذر داشت همینجوری راه میرفت که متوجه یک جسد شد توی چه لوکیشنی، یک مجتمع صنعتی که متروک شده بود، ساختش رو ول کرده بودن، رها کرده بودن و خیلی اون منطقه خلوت بود. وقتی که پلیس ها میان متوجه میشن که یک گلوله به سر مری شلیک شده. فکر میکنید نیروی پلیس چی توی صحنه مرگ مری پیدا کرد؟ یه جعبه فشنگ و همینطور یک کاندوم.
کاندوم رو میبرن برای آزمایش، هرچند اون زمان کلی باگ وجود داشت برای پیدا کردن دی ان ای، اما با وجود تمام این نقص و ایرادهایی که اون زمان پلیس داشت، هنوز علم و تکنولوژی دی ان ای کامل نشده بود، 2 تا دی ان ای بالاخره روی این کاندوم پیدا میکنن. خب یکیش که قطعا متعلق به مری بود و اون یکی دی ان ای به صورت ناشناس باقی میمونه. پلیس احتمال میده که این دی ان ای متعلق به قاتله، اما خب اون زمان توی کیس های قدیمی هنوز ثبت دی ان ای سیستمی نشده و این دی ان ای تنها در صورتی به درد پلیس میخوره که مظنونی براش پیدا شه. ازش تست دی ان ای بگیرن، این دوتا رو با هم مطابقت بدن، ببینن مچ میشه یا نه. کیس مری هم تبدیل میشه به کیس سرد. ببینید چند تا قتل اتفاق افتاده که یه سری نشونه ها به نیروی پلیس داده تا پلیس بفهمه که این قتل ها به هم مرتبط هستن و نیروی پلیس هنوز نفهمیده اینا با هم ارتباط دارن. مثل همون پیدا شدن فشنگ توی صحنه قتل ها. اما بالاخره بعد از 7 ماه نیروی پلیس میفهمه که اوکی، شاید یک ارتباطی بین تمام این قتل ها وجود داره. تازه دنبال این بود که بیاد این قتل ها رو به هم ربط بده، جزئیات رو بیشتر بهش توجه کنه که توی 16 اپریل 89 یک قتل دیگه اتفاق میافته. قاتل پرونده ما جون یک زن دیگر رو میگیره. جسد بعدی که پیدا شده بود متعلق به یک سکس ورکر 20 ساله بود به نام تمی اروین. جسد تمی هم توی یک منطقه خیلی دور افتاده همینجوری برای خودش رها شده بود و وقتی نیروهای پلیس میرسن سر صحنه جرم متوجه میشن که تمی 3 تا گلوله بهش خورده. مجدد چی پیدا میکنن توی صحنه جرم؟ بله، جعبه‌های فشنگ. چند تا محقق علاقه‌مند میشن به تمام این کیس ها و شروع میکنن تحقیقات بیشتر انجام دادن. بعد از تحقیقات این نظریه رو میدن که ما با یک قاتل زنجیره‌ای روبرو هستیم. برای اینکه 100% مطمئن شن این نظریهشون آیا درسته یا نه، میگن که باید آزمایش‌های بالیستیک انجام بدیم. حالا این آزمایش بالیستیک چی هست؟ به مطالعه و تحقیقات روی سلاح‌های گرم گفته میشه. توی چنین کیس هایی نیروی پلیس یه سری متخصص رو میاره که حالا اگر گلوله‌ای پیدا شده، اگر جعبه فشنگی پیدا شده، اگر اسلحه‌ای پیدا شده، روی این آزمایش انجام بده، اینها رو با هم تطابق بده و ببینن آیا به طور مثال تفنگی که گلوله‌هایی که توی صحنه‌های قتل استفاده شده همه یکسانن. اگر که اینطور باشه پس 100% با یک قاتل یکسان، یعنی قاتل زنجیره‌ای روبرو هستن. این آزمایش بالیستیک یک مقدار براشون سخت بود چون اصلی ترین چیز رو محققان نداشتن. اون هم تفنگی بود که شخص قاتل باهاش داشت زنها رو به قتل میرسوند. یه مشکل دیگه هم توی این کیس وجود داشت که خیلی پلیس ها رو گیج میکرد. قتل اول از تفنگ داخلش استفاده نشده بود، اما خیلی قتل وحشیانه‌ای بود. رابین، یادتونه؟ رابین سکس ورکر هم نبود، اما قتل‌های بعدی تمامشون سکس ورکر بودن و همشون یا توسط گلوله کشته شده بودن و یا توی صحنه جرم فشنگ پلیس پیدا کرده بود. ما یک جامپ 3 سال و نیمه میخوایم داشته باشیم اینجا. توی این 3 سال و نیم در حالی که نیروهای پلیس مشغول تحقیق کردن روی این کیس ها هستن، هیچ اتفاق خاصی نمیافته. قاتل ما هم انگار استاپ کرده بود قتل‌هاشو. حداقل اینکه قتلی اتفاق نیافتاده بود که پلیس بتونه به این کیس ها ربط بده. الان ما رسیدیم به سال 1992. میخوایم با یک خانومی آشنا شیم به نام جنیفر ابنسن. جنیفر یک دختر 19 ساله بود و به تازگی به عنوان دستیار پرستار مشغول به کار شده بود. توی شیفت شب هم کار میکرد. لوکیشنش هم یک خونه‌ای بود برای کودکان معلول. گفتیم شیفت شب بود دیگه. شیفت شروع شده بود و حالا باید میرفت سر کار. جنیفر وسیله نقلیه شخصی نداشت و از اتوبوس استفاده میکرد برای اینکه به محل کارش برسه. اون شب هم مثل تمام شب‌های دیگه میره به ایستگاه اتوبوس، وای میسه تا
اتوبوس برسه و مثل یک روز عادی بره سراغ کارش. همینجوری که وایستاده بود یه فروشگاهی اون نزدیکش بود. چشش میخوره به اون فروشگاه، یه سری خرید کوچیک داشت. میبینه حالا که وقت داره بره این خریدارم بکنه تا اتوبوس نرسیده از زمانش استفاده کنه. میره خریدشو میکنه، اما از شانس بدش چند دقیقه خریدش بیشتر طول کشیده بود و همین باعث شده بود که اتوبوس بیاد، مردم رو توی ایستگاه سوار کنه و بره. این به این معنا بود که حالا جنیفر اتوبوس رو از دست داده بود و باید وای میستاد چندین دقیقه، چندین ساعت حتی، تا اتوبوس بعدی برسه، چون از یه تایمی به بعد اتوبوس ها خیلی طولانی تر میشد مدتی که میخواستن بیان. جنیفر تازه این شغل رو پیدا کرده بود، با سختی به دست آورده بود و تازه هم گفتیم مشغول به کار شده بود دیگه. اصلاً دلش نمیخواست دیر کنه، خیلی ناراحت بود. همینطوری که با استرس توی ایستگاه اتوبوس وایساده بود، میبینه یک آقایی از کنارش رد میشه، میره سمت ماشینش تا سوار ماشین شه. همون نگاه میکنن، این آقا هم نظرش جلب میشه به جنیفر، یه ذره مکس میکنه و بعد به جنیفر میگه اگر منتظر اتوبوسی و حالا دیرت هم شده میخوای به یه لوکیشن خاصی بری، من میتونم برسونمت، من وقتم آزاده. خب مدلی که جنیفر وایساده بود حالت نگران بود، ناراحت بود، عصبی بود و این آقا متوجه میشه که احتمالاً جنیفر اتوبوسش رو میس کرده. این آقا توی نگاه اول توی همون چند تا جمله‌ای که به جنیفر گفته بود اصلاً تهدیدآمیز نبود و حتی یک موقعیت و فرصت خوب هم به نظر جنیفر اومد. حالا که اتوبوس از دست داده میتونه با این آقا حتی با سرعت بیشتر بره و محل کارش برسه. هیچ ترسی هم احساس نکرد. این آقا اصلا بهش وایب بد نمیداد، حس بد بهش منتقل نمیکرد. اتفاقاً به نظرش خیلی هم آقای محترم و جذابی بود. جنیفر سواری رو قبول میکنه و میره که شیفت 10 شب تا 6 صبحش رو بتونه سر وقت شروع کنه. صحیح و سالم میرسه سر کارش. از این آقا تشکر میکنه و میره داخل ساختمون. صبح روز بعد جنیفر وقتی داشت از محل کارش میومد بیرون، اون ساختمون میومد بیرون، یه چیز عجیبی میبینه. ماشین اون آقا رو میبینه جلو در ساختمون وایستاده و به جنیفر داره نگاه میکنه و بهش میگه که میخوای برسونمت تا خونه. خب یه مقدار برای جنیفر عجیب بود که یعنی این آدم از دیشب از ساعت 10 شب تا الان که ساعت 6 صبح من شیفتم تموم شده وایستاده اینجا. خب یه ذره این چیز عجیبیه. اما از طرفی هم پیش خودش میگه شاید هم من خوشش اومده دیگه، حالا چشش منو گرفته. به علاوه این که من دیشب که باهاش اومدم هیچ چیز عجیب غریبی از این آدم ندیدم، خیلی همه چیز اوکی بود، خیلی همه چیز نرمال بود، رفتارش خیلی محترمانه بود. خب چرا که نه، منو تا خونه برسونه. با فکر به این که یک بار سوار ماشین این آدم شده و خطری تهدیدش نکرده، مجدد سواری رو قبول میکنه، سوار ماشین این آقا میشه. اما به محض اینکه میشینه توی ماشین و در رو میبنده متوجه میشه که یه چاقو اومده زیر گلوش. بله، این آقا یه چاقو زیر گلوی جنیفر گذاشتش و تهدیدش کرد که صداش در نمیاد. بعد یواشکی جوری که حالا نظر بقیه جلب نشه، البته صبح خیلی زودم بود و خیابون خلوت بود، دستای جنیفر رو از پشت میبنده و به سمت یک صحرایی شروع میکنه رانندگی کردن. وقتی که به یه محیط و منطقه دور افتاده میرسن، تازه جنیفر میفهمه که کابوسهاش شروع شده. این آقا توی یه جاده خیلی خلوت میزنه کنار، لباسزیرهای جنیفر رو در میاره، شورتش رو فرو میکنه توی دهنش و مجبورش میکنه به انجام اعمال جنسی و همینطور تجاوز به جنیفر رو آغاز میکنه. جنیفر رو تا مرز خفگی پیش میبره، جوری که جنیفر برای چند دقیقه از هوش میره. وقتی جنیفر به هوش اومد، اولین کاری که میکنه تلاش میکنه که فرار کنه. در ماشین رو باز میکنه که در بره. این آقا از موی سر جنیفر رو میگیره، محکم میکشتش به زور داخل ماشین و بهش میگه فکر کردی خیلی زرنگی؟ فکر کردی به همین راحتی میذارم فرار کنی؟ همینطوری که موهای جنیفر رو توی دستش گرفته بود از ماشین پیادش میکنه. خیلی رفتارش خشن بود، لگد میزد تو کمر جنیفر، هلش میداد، موهاش رو خیلی محکم میکشید. هدایتش میکنه به سمت صندوق عقب ماشین.
پرتش میکنه اون تو، در صندوق رو میبنده و ماشین رو استارت میزنه و راه میافته. جنیفر متقاعد شده بود که امروز آخرین روزیه که من دارم نفس میکشم. من چند ثانیه بیشتر با مرگ فاصله ندارم. با اینکه خیلی ناامید شده بود، دنبال یه اهرمی میگرده، دنبال اهرم ترانک ریلیز. حالا این ترانک ریلیز مکانیزم چی هست؟ اکثر ماشین ها یک سیستمی دارن، یک اهرمی در واقع داخل صندوق عقبشون دارن که وقتی شما این اهرم رو فشار بدید و داخل صندوق عقب گرفتار شده باشید، در صندوق باز میشه. اصلی ترین دلیلی هم که اکثر طراحهای خودرو، ماشین‌های مختلف این سیستم رو گذاشتن یا برای دقیقاً مواقع اضطراریه که یک نفر داخل صندوق عقب گیر کرده، یا برای بچه‌ها. زمان قدیم خیلی پیش می اومد که بچه‌ها میرفتن توی صندوق عقب ماشین، حالا از صندلی عقب میرفتن توی صندوق عقب و گیر میکردن و اکسیژن بهشون نمیرسید، جونشون رو از دست میدادن. خوشبختانه جنیفر این اهرم رو پیدا میکنه، اما دست بهش نمیزنه. وای میسته که یه موقع مناسب در صندوق رو باز کنه. موقعیت مناسب از چه نظر؟ از این نظر که ماشین یک مقدار سرعتش کمتر شه. چون زمانی که در صندوق رو باز میکنه باید از داخل یک ماشینی که در حال حرکت بپره توی جاده دیگه. خب اگر سرعت ماشین زیاد باشه، احتمال آسیب دیدن جنیفر، حالا زخم‌های شدید یا شکستگی هم بیشتره. وای میسته یه جا که سرعت ماشین کمتر شد، در این اهرم رو فشار میده، در ماشین رو باز میکنه، میپره پایین و شروع میکنه برخلاف این جهت این ماشین توی جاده دویدن. چند تا ماشین با سرعت رد میشن. جنیفر دست براشون تکون میده، بهشون اشاره میکنه که خواهش میکنن وایسید، اما متاسفانه اون ماشین‌ها هیچ کدوم اهمیت نمیدن. تا اینکه یک کامیونی در حال عبور کردن بود. چه کامیونی بود؟ کامیون مخصوص ارتش. 2 تا سرباز هم داخل این کامیون بودن. جنیفر میپره جلوی این کامیون، بهشون اشاره میکنه، با دستاشو توی هوا تکون میده، بهشون میگه که به من کمک کنید. این کامیون وای میستن و میبینن که یه ماشینی که چند متر جلوتر وایستاده پاشو میذاره رو گاز در میره. از جنیفر میپرسن چی شده؟ میگه که یکی سعی داشت منو بدزده، سعی داشت منو بکشه و من با سختی از توی ماشینش تونستم فرار کنم. این سربازها از تفنگدارهای دریایی بودن. جنیفر رو سوار ماشین میکنن، یه پتو مانند یه لباسی، یه چیزی میندازن روش و ازش میپرسن که میخوای این اتفاق رو به پلیس گزارش بدی؟ جنیفر میگه آره حتما. جنیفر رو میرسونن به اولین ایستگاه پلیسی که سر راهشون بود و جنیفر گزارش این اقدام به قتل، این تجاوزها، این دزدی رو به پلیس میده. این گزارش وحشتناک جنیفر خیلی چیز واضحی بود و واقعا جای تعجبه که نیروی پلیس همچنان ارتباطی رو نفهمید که اون شخص شاید همون شخص قاتلی که دنبالش میگردنه، همون قاتل زنجیره‌ایه. از چه نظر میگم؟ اولا که تلاش داشت تجاوز کنه، بعدم این که داشت میرفت به سمت یه جای خلوت، یکی از همون صحراهایی که پلیس جسد داخلش پیدا کرده بود. اما خب به هر حال هیچ ارتباطی بین قاتل سریالیشون و این مهاجم، این آدم رو با پیدا نمی کنن. ما 2.5 سال بیایم جلو، برسیم به 11 مارچ سال 1995. دوباره توی یک منطقه خلوت قاتل سریالی امروز ما جون یک زن دیگر رو میگیره. قربانی بعدی دنیس مینی بود. 32 سالش بود و دنیس هم یک سکس ورکر بود. معمولاً کنار خیابون وای میستاد و اگر که مردی بهش مراجعه میکرد تا سکس خریداری کنه، با هم آشنا میشدن و حالا دیگه بقیه ماجرا، با هم وارد یک رابطه جنسی میشدن در ازای پول. جسد دنیس مثل بقیه اجسادی که با هم بررسی کردیم توی یک منطقه بیابونی دورافتاده کشف شد. جسد دنیس کاملاً برهنه بود و دستاش از پشت بسته شده بود. مشخص بود که قاتل دستهای دنیس رو از پشت بسته. کاملاً علائم تجاوز جنسی وجود داشت و یه چیزی که صحنه قتل رو خیلی دلخراش می‌کرد این بود که
پشت سر دنیس کاملا منفجر شده بود. معلوم بود قاتل یک اسلحه کالیبر 45 تو دهن دنیس گذاشته و شلیک کرده. گفتیم جسد دنیس رو کامل برهنه پیدا میکنن دیگه. پس لباساش کجا بود؟ هر چقدر اون اطراف رو میگردن اثری از لباسهای دنیس پیدا نمیکنن. پس پلیس یک چیزی رو میفهمه قاتل شخصی بوده که تمام لباسهای دنیس رو برداشته و با خودش برده. نظریه پلیس چی بود؟ قاتل تازه اینجا داره میفهمه که نباید هیچ رد و نشون و مدرکی از خودش به جا بذاره، مثل DNA یا اثر انگشت یا الیاف، مو، هر چیز دیگه ای. بهترین کار چیه؟ بهترین کار اینه که لباس قربانی هاش رو با خودش ببره و مفقود کنه. خب صحنه هم واقعا صحنه جرم خیلی تمیز بود از نظر مدارک، منظورمه. پلیس هیچ DNA، اثر انگشت، مو، الیاف هیچی نداشتش. از اونجایی که میتونیم حدس بزنیم این قتل هم تبدیل میشه به پرونده سرد، تبدیل میشه به پرونده حل نشده. ما دوباره 1 سال بیایم جلو. پلیس یک جسد دیگه پیدا میکنه. جسد یک سکس ورکر دیگه به نام لورا آیلاکی. لورا هم 2 گلوله به سرش خورده بود و جسدش کنار یک دریاچه به صورت کاملا برهنه رها شده بود. این دریاچه هم توی یک منطقه بسیار خلوت بود. دیگه اینجا وقتی پلیس میبینه لورا هم کاملا برهنه است و لباساش اطراف منطقه نیست، 100% مطمئن میشه که نظریه درست بوده. قاتل مخصوصا داره لباس و هر اقلام دیگه ای رو از قربانی ها برمی‌داره تا اینکه شناسایی نشه. یکی از مهمترین موضوعهایی که نیروی پلیس نمیتونستن قاتل رو پیدا کنن و اینکه این آدم یک قاتل زنجیره‌ای در حد حدس و گمان باقی مونده بود، این بودش که قاتل ما توی شهرها و ایالتهای مختلف داشت قتلهاشو انجام میداد. بر اساس نظرسنجی که با شماها کردم و به هم گفتید وقتی زیاد اسم شخص میاد، زیاد اسم شهر میاد، اسم ایالتهای مختلف میاد، مخصوصا ایالتهایی که شاید شهرهایی که به گوشتون آشنا نیست، گیج میشید. من دیگه هی دونه دونه نگفتم این شهر، اون شهر، این ایالت، فلان لوکیشن. اما الان دارم یک توضیح کلی بهتون میدم که این رو بدونید. قتل‌ها توی چند تا شهر مختلف اتفاق افتاده. برای همین به طور مثال نیروی پلیس داخل ایلینوی نمیتونستن 100% مطمئن شن که این قتل‌ها همون قتل‌هایی که داره در کالیفرنیا هم اتفاق میفته. مدت زیادی نمیگذره، درست 3 ماه بعد قاتل کیس امروز جون نفر بعدی رو میگیره. قربانی بعدی یک زن 21 ساله بود به نام کاساندرا کسی کورم. کاساندرا هم به عنوان یک سکس ورکر مشغول به کار بود و نیروی پلیس جسدش رو به صورت شناور توی رودخونه پیدا میکنن. کاساندرا دست و پاش از پشت به هم بسته شده بود. یه نوار چسب روی دهنش بود و با همون نوار چسب هم دست و پاشو بسته بودن. مشخص بود که یک گلوله به سرش خورده. وقتی جسد کاساندرا رو میبرن برای کالبد شکافی، یه چیز دیگه هم متوجه میشن. پزشک میگه 7 ضربه چاقو هم به سینه و سرش اصابت کرده. ما تا الان چه حدسی میتونیم بزنیم؟ بله، قاتل کیس امروز هم با چاقو آدم‌ها رو میکشت، زنها رو به قتل میرسوند، هم از طریق تیراندازی. معمولاً قاتل‌ها یه روش رو میرن جلو. مثلا فقط خفه میکنن، فقط شلیک میکنن، فقط چاقو میزنن. اما قاتل امروز ما این 2 روش رو با هم میکس داشت. حالا الان بهتر میتونه برای شماها جا بیفته که چرا اولین مقتول رو وقتی با هم بررسی کردیم هیچ تیراندازی بهش نشده بود و فقط چاقو خورده بود. خب یکی از روش‌های قاتل ما همینه. این قتل‌ها خیلی پلیس رو کلافه کرده بود. هیچ مدرکی هم نداشتن. به هیچ کسی هم نزدیک نشده بودن. اصلا مظنونی نداشتن. یه ذره خودشون رو جمع و جورتر میکنن. میگن یه ذره باید این کیس ها رو جدی‌تر بگیریم. میرن با اطرافیان کاساندرا صحبت کنن.
توی این مصاحبه با حالا اطرافیانش، بقیه روسپی‌ها، افرادی که میشناختنش، یه آقایی توی یک باری کار میکرد به عنوان بارتندر. میگه من آخرین بار کسندرا رو توی همین بار دیدم، یه مشروبی از من گرفت و بعدش از در این بار رفت بیرون. به محض اینکه رفت بیرون یه ماشینی، یه وانتی بود جلوی پای کسندرا وایساد، یه چند دقیقه با هم صحبت کردن. کسندرا سوار این وانت شد رفت و تا به امروز هیچ خبری ازش نبود، تا اینکه شما اومدین و میگین که کسندرا به قتل رسیده. ازش میپرسن مشخصات این وانت چی بود، مدلش چی بود، میگه نمیدونم. میگن چه رنگی بود، میگه نمیدونم، واقعا تو ذهنم نیست، من یه نظر نگاه کردم، روشن بود، تیره بود، اصلا یادم نیست. خب پس پلاک هم که قطعا نتونسته بود برداره دیگه. پلیس چی داشت؟ فقط و فقط یه وانت که تازه اون هم معلوم نیست آیا کسندرا با همون وانتی که رفته همون آقا بلای سرش آورده یا نه بعد از اون اتفاقی براش افتاده. 30 روز بعد پلیس یک جسد دیگه پیدا میکنه. دقت کردید قاتل چقدر داره گستاخ میشه، چقدر جسور شده؟ اوایل چند سال گپ میداد، حالا الان وای نمیسته حتی 2-3 ماه بگذره. درست بعد از 30 روز جون قربانی بعدی رو گرفته. قربانی بعدی 22 سالش بود به نام لین هیوبر. لین هم مانند خیلی از قربانی‌های دیگه توی این کیس یک سکس ورکر بود. جسدش توی یه دریاچه پیدا میشه، دریاچه‌ای متفاوت توی شیکاگو، اما این دریاچه هم یه لوکیشن خیلی خلوتی بود، معمولاً کمتر آدما میرفتن حالا اطراف این دریاچه. جسدش همینجوری روی آب شناور بود، یه رهگذر میبینه، به سرعت نیروی پلیس رو خبر میکنه. لین هم مثل خیلی از قربانیان دیگه کاملا برهنه بود. نیروی پلیس نمیتونن لباسهاش رو، وسایلش رو پیدا کنن و همینطور هیچ مدرک دیگه ای نداشتن که ذره‌ای بتونن به شخص قاتل نزدیک شن. گفتیم این قتل‌ها خیلی دیگه داشت زیاد از حد انوینگ میشد برای نیروی پلیس. بالاخره توی شهر داشت یه پچ‌پچ‌هایی میپیچید، پخش میشد که سکس ورکرها همینطور دارن به قتل میرسن و نیروی پلیسش اهمیتی نمیده. نیروی پلیس هم فقط و فقط توی این همه سال یه چیز داشت، حالا سوای اون مدرک دی ان ای که گرفته بود، اما خب وقتی مظنونی نداره با کی بتونه این مدرک رو مچ کنه؟ به جز اون فقط و فقط دستش به یه چیز بند بود، وانت. این که از یکی شنیده بود یکی از قربانی ها آخرین بار با یک وانتی رفته. حالا اگر گفتم درست باشه این نظریه، برای همین به نیروهای گشتشون دستور میدن اگر جایی توی یک لوکیشن خلوتی یه وانتی دیدید، حالا هر رنگی، با هر شماره پلاکی، هر مدل وانتی، یه ماشین وانت مانند دیدید که جایی وایساده بود، برید بررسیش کنید. همینجوری ساده از کنارش عبور نکنید. یه تیری در تاریکی، حالا شاید این آدم همون قاتل زنجیره‌ای ما باشه. 14 نوامبر 1996 یکی از افسرهای پلیس نظرش به یه وانتی جلب میشه. توی یه لوکیشن خلوتی مشغول گشت زدن بود، شیفتش بود، میبینه یه وانتی کنار خیابون وایساده. از دور مشخص بود که سرایی که داشت میدید یکی از سرنشین‌ها آقا، یکیش خانومه. این افسر پلیس از اونجایی که اخبار قتل‌های این چند وقت رو بررسی کرده بود و با تصور این که شاید 1% این آدم یک قاتل زنجیره‌ای باشه، قبل از اینکه نزدیک ماشین بشه درخواست بکاپ میده، درخواست پشتیبانی میکنه. چند دقیقه بعد یک نیروی پلیس دیگه هم بهش ملحق میشه و بعد با هم میرن جلو. به شخص راننده میزنه به شیشه، بهش میگه که مدارکت رو نشون بده و وقتی که اون شخص راننده هم خیلی آقای محترمی بود و همکاری میکنه، میاد که مدارکش رو نشون بده، این افسر پلیس چشمش میفته به یک اسلحه‌ای که داخل ماشینشه. فریاد میزنه، بهش دستور فریز میده، بهش میگه که پیاده شو، دستاتو بذار پشت سرت. به اون یکی نیروی پلیس میگه که یه اسلحه توی ماشینش داره، مواظب باش، مسلحه. و وقتی که این آقا از ماشین پیاده میشه، مثلا دستاشو حالا میذاره روی ماشین و جیباشو میگردن، میبینن سلاح دیگه همراهش نیست،
به نیروی پلیس میگه که من عضو ارتش هستم، من جزئی از آرمی هستم، جزو تفنگداران دریایی هستم و دارم به ارتش خدمت میکنم. این تفنگی هم که از من میبینید خب چون من ارتشی هستم تفنگ دارم. بهش میگن که خیلی خب اوکی باشه، جوازت کو؟ تفنگ داری دیگه، ارتشی که ارتشی، جوازت کو؟ باید برای حمل تفنگ جواز داشته باشی، چون توی لباس شخصی هم بود دیگه، با لباس فرم نبودش که حالا بگیم از سمت ارتش توی یک مأموریتی بهش تفنگ رو دادن. خب طبیعتاً این آقا جوازی نداشت. دستگیرش میکنن به خاطر حمل غیرقانونی تفنگ، حمل تفنگ بدون جواز. اسم این آقا چی بود؟ اندرو اوردیلز. اندرو رو میبرن به ایستگاه پلیس و خب به هر حال بعد از چند ساعت وثیقه میذاره. تفنگش هم که دیگه دست خب نیروی پلیس مونده بود دیگه، ضبط شده بود. وثیقه میذاره و میاد بیرون. یه موضوعی برای این افسر و حالا چند تا از نیروهای پلیس جالب بود این وسط. ماشین اندرو رو هم حالا باید میبردن پارکینگ تا وضعیتش مشخص شه دیگه، قبل از اینکه حالا وثیقه بذاره و بیاد بیرون. موقعی که یدکش میاد تا ماشین رو حمل کنه به سمت پارکینگ پلیس، نیروهای پلیس یه چیز رو میفهمن، میبینن داخل و بیرون ماشین بسیار تمیزه، بیش از حد تمیزه. و وقتی میگیم تمیزه یعنی بوی تمیز کننده اصلا همجوری تو دماغ نیروهای پلیس میزد. این ماشین انقدر تمیز بود به گفته نیروهای پلیس انگار که همین الان از توی نمایشگاه ماشین اومده بیرون. خب دیدن یک ماشین بسیار تمیز به خودی خود نمیتونه خیلی شک برانگیز باشه. میتونه باشه، میتونه هم نباشه. شاید اندرو یک آقایی بود که درگیر OCD بود، وسواس تمیز کردن داشت. شاید یه اتفاقی توی ماشینش افتاده بود، مثلا دارم میگم یه سرنشینی اومده بود مست بود بالا آورده بود تو ماشینش و حالا مجبور بود داخل ماشینش رو تمیز کنه. هزار تا احتمال وجود داره. اما یه مقدار شرایط زمانی بیشتر برای نیروی پلیس عجیب میشه که توی ماشین اندرو یه سری تیپ پیدا میکنن. تعداد این تیپ ها هم کم نبود، مثلا یه دونه تیپ نبود. حالا یه دونه تیپ آدم اوکی تو جعبه ابزار ماشینش میذاره. به هر حال پیدا کردن اینا و ماشینی که حالا خیلی تمیزه به خودی خود نمیتونه دلیلی باشه که شما به یک نفر برچسب جرم و جنایتی بزنید، بگید آها پس تو یه مثلا غلطی داری میکنی و برای همین اینا توی ماشینت یا واسه همین ماشینت انقدر تمیزه. حالا این موضوع رو داشته باشیم اینجا. گفتیم اندرو آزاد میشه دیگه، وثیقه میذاره میاد بیرون. چند ماه بزنیم جلو، همین پلیسی که اندرو رو بهش ایست داده بود، بهش شک کرده بود حالا به خاطر مدل ماشینش و بقیه ماجرا، یه گزارشی دریافت میکنه. بهش میگن برو به یک منطقه‌ای، برو به یک موتلی، یه خانم آقایی با هم دعواشون شده، برو ببین داستان چیه، از چه قراره، چک کن منطقه رو. موتلی هم که باید این افسر میرفت یک موتل خیلی خوشنامی نبود، از این موتلای در بوداغونی بود که معمولاً سکس ورکرها میرن برای ارتباط جنسی با مشتریاشون، معمولاً دراگ دیلرها میرن برای اینکه یک مواد مخدری رو به یکی بفروشن. این افسر پلیس میره به منطقه و فکر میکنید اون شخصی که آقا بود، گفتیم یه خانم و یه آقا با هم دعواشون شده بود دیگه، فکر میکنید اون شخص آقا کی بود؟ حدستون چیه؟ بله، اندرو بود. البته اون افسر پلیس این رو نمیفهمه ها، اولش متوجه نمیشه که این همون آدمیه که چند ماه پیش مثلا بهش ایستاده بود و حالا ما بقیه ماجرا. داستان از چه قرار بود؟ این آقا یعنی اندرو ادعا میکنه اون خانم سکس ورکر بود، ادعا میکنه که این سکس ورکر میخواست ازش دزدی کنه و سر همین با هم بحثشون شده. این سکس ورکر به نیروی پلیس میگه که من میخوام تنها با شما صحبت کنم، نمیخوام این آدم کنارم وایسه. با این افسر میره یه گوشه وای میسته، اون گزارششو حالا به این افسر میده، میگه نه من نمیخواستم از اون چیزی بدزدم، در واقع ما اصلا واسه چی با هم دعوامون شد؟ به خاطر اینکه به من یک هزینه ای رو داد که ما با هم سکس کنیم توی این موتل، اما وقتی ما آمدیم توی موتل و رابطه جنسیمون رو شروع کردیم رفتار خشن از خودش نشون داد. من کشیدم کنار، گفتم نمیخوام و اون هی اصرار داشت ادامه بده.
به من پیشنهاد داد که بیا اصلاً سوار ماشین شیم، ببرمت سمت یک دریاچه، اونجا خیلی خوش آب و هواتره. حتی به من پیشنهاد اینو داد که پول بیشتری هم میده و تو فقط به من اجازه بده من دستاتو ببندم، من سکس خشن دوست دارم، توی اون کنار اون دریاچه، توی اون لوکیشن خلوت با هم سکس کنیم. و من قبول نکردم. سر این موضوع ما با هم بحثمون شد و خب پلیس رو خبر کردیم. این افسر پلیس تا این حرف رو میشنوه به این خانوم میگه نه این کارو نکن، خیلی حواست باشه. اصلاً اگر مشتری اومد به تو و پیشنهاد داد که بیا بریم توی یه بیابونی، بیا بریم کنار یک دریاچه‌ای با هم سکس کنیم، بهت دابل تریپل پول میدم، قبول نکن. به خاطر اینکه ما یه مدت جسد سکس ورکرها رو اون اطراف توی اون مناطق پیدا میکنیم. این کار اصلاً سیف نیست. به هر حال وقتی که از اندرو میپرسن تو میخوای شکایتی از این خانم ثبت کنی، اندرو میگه نه. اون خانم هم میگه نه منم نمیخوام از اندرو شکایتی ثبت کنم و این پلیس گزارش رو مینویسه، برمیگرده به ایستگاه پلیس. اما ذهنش خیلی درگیر شده بود، چون هر بار که به اندرو نگاه میکرد میگفت من اینو میشناسم، من اینو یه جا دیدم. براتون پیش اومده یکی رو یه جا دیده باشین ولی یادتون نیاد دقیقاً کی بوده چی بوده. این پلیس هم همین جوری شده بود. خب برای گرفتن این گزارش اسم و مشخصات و مدارک اندرو رو ازش گرفته بود، توی گزارشش وارد کرده بود دیگه، یعنی الان مشخصات این آدم رو داشت. فکرش آروم نمیشه. وقتی میره به پلیس استیشن شروع میکنه راجع به اسم اندرو بیشتر تحقیق کردن. بیشتر که تحقیق میکنه میبینه من میگم این آشناه، این همون آدمیه که من چند ماه پیش ماشینش رو بهش توقف دادم، خودش رو نگه داشتم و دستگیرش کردم به خاطر اینکه داشت اسلحه غیرقانونی حمل میکرد. تازه دوزاریش میفته که اوکی این همونه. از اون طرف دیگه هم این کیس های حل نشده قتل سکس ورکرها خیلی ذهن این پلیس رو مشغول کرده بود. از طرف دیگه هم باز این سکس ورکر بهش گفته بود اندرو به من پیشنهاد داده بود که بیا بریم توی یک منطقه خلوتی کنار دریاچه، دستاتو ببندم، ببینید اینا همه الگوهای قتلیه که پلیس پیدا کرده بود دیگه، و با هم سکس کنیم. این نیروی پلیس، این افسر نمیتونه از این موضوع به سادگی عبور کنه و یک گزارش مفصلی به مافوقش مینویسه. سوای مافوقش یک کاپی از این گزارش رو میگیره، میفرسته برای یکی از کارآگاهایی که داشت روی این قتل‌های زنجیره‌ای کار میکرد، با امید اینکه شاید این اطلاعات بتونه به حل شدن این کیس ها کمک کنه. این رو هم در نظر داشته باشید الان تفنگ اندرو هم دست پلیس دیگه، یعنی مشخصات تفنگ رو هم این افسر پلیس فرستاده بود برای اون کارآگاهی که روی این کیس ها داشت کار میکرد. خب این کارآگاه گزارش رو دریافت میکنه و حالا دیگه تفنگ داشت. یادتونه توی آزمایش‌های قبلی نمیتونستن 100% مطمئن شن که تمام این قتل‌ها کار یک نفره، به خاطر اینکه اصلی ترین چیز که تفنگ هست رو نداشتن، اما الان یک نمونه تفنگی داشتن. کارآگاه این تفنگ رو تطبیق میده و حالا دیگه مطمئن میشن که بله توی تمام صحنه‌های قتل از یک تفنگ استفاده شده و ما 100% باید دنبال یک قاتل زنجیره‌ای بگردیم. این قاتل زنجیره‌ای کی میتونه باشه؟ اندرو، به خاطر اینکه تفنگ اندرو تفنگیه که با تمام این قتل‌ها مطابقت داره. میرن سراغ اندرو. کله صبح 22 اپریل سال 1997 توی روز سه‌شنبه 2 کارآگاه میرن دم خونه اندرو، در میزنن و اندرو خیلی با روی خوش در رو باز میکنه. با اینکه میبینه نیروی پلیسن تعجب نمیکنه. بهش میگن که ما راجع به اتفاقی که تقریباً پارسال چند ماه پیش افتاده بود و اگر خاطرت باشه نیروی پلیس تفنگ تو رو گرفته بود، ضبط کرده بود، راجع به این موضوع میخوایم باهات صحبت کنیم، اگه میشه با ما بیا اداره پلیس. اندرو خیلی با برخورد خوب، با روی خوش به نیروی پلیس میگه که بله من اون اتفاقو یادمه، اما موضوعی که هست اینه که اون اتفاق حل شد، من وثیقه گذاشتم اومدم بیرون، اون پرونده بسته شد. کارآگاه‌ها بهش میگن بله، اما یه سری مسائل هست که به صحبت بیشتری با هم نیاز داریم که حالا اینجا نمیتونیم بگیم. مایل هستی با ما بیای به ایستگاه پلیس؟
اندرو میتونست اینجا برگرده بگه نه و زمانی که حکم داشتید بیاید با من صحبت کنید، اما خب این کارو نمیکنه. خیلی با اعتماد به نفس، با روی خوش، بدون لحظه‌ای تردید میگه باشه بیایید بریم، من هیچ مشکلی ندارم، من خوشحال میشم هر گونه همکاری رو به نیروی پلیس بدم. وارد اتاق بازجویی میشن. یکی از نیروهای پلیس از اندرو میپرسه که این اسلحه رو از کجا به دست آوردی؟ اندرو میگه حدوداً 5 سال پیش من این تفنگ رو به صورت حالا قاچاق به قیمت $300 از یکی خریداری کردم. اصلا یادم نمیاد الان اون آدم کی بود و کجاست و داره چی کار میکنه. به اندرو میگن که توی این 5 سالی که تفنگ رو داشتی پیش اومده بود تا حالا جایی فراموش کنی تفنگ رو جایی جا بذاری توی دسترس خودت نباشه؟ اندرو میگه نه، تا روزی که پلیس این تفنگ رو از من نگرفته بود این تفنگ پیش خودم بود. هرگز پیش نیامده که من تفنگ رو جایی جا بذارم یا بدم کس دیگه ای ازش استفاده کنه. سوال بعدی که ازش میپرسن 3 عکس جلوش میذارن. این 3 عکس از 3 از قربانی ها بود. قربانی های همین پرونده‌ای که ما داریم راجبش صحبت میکنیم. بهش میگن این 3 نفر رو میشناسی؟ اندرو میگه که نه، من هرگز تا به حال این 3 زن رو ندیدم. به اندرو میگه اما تفنگی که شخص قاتل ازش استفاده کرده توی تمام این صحنه‌های جرم تفنگ تو بوده. اندرو میگه نه، اشتباه میکنید. قطعاً یه اشتباهی پیش اومده. تفنگ من همیشه پیش خودم بوده. نیروی پلیس میگه خیلی خوب. میرن دوباره یه سری مدارک دیگه برای اندرو میارن. این مدارک همون مدارکی بود که بر اساس علم ثابت میکرد که این تفنگ ها یکسانه و دیگه واقعا میدونید مثل مدرک DNA که شما نمیتونی توش حرفی بیاری، نمیتونی ردش کنی، این مدرک هم همین بود. اندرو این مدارک رو میبینه، یه ذره مکث میکنه، یه نفس عمیق میکشه، کرواتش رو شل میکنه، کتش رو در میاره، آستیناشو میده بالا و به نیروی پلیس میگه فکر میکنم امروز یه ذره دیرتر باید برم سر کار. یه سری مسائلی هست که من باید برای شماها مطرح کنم. در ادامه میگه نیروهای پلیس داخل کالیفرنیا رو هم صدا کنید. چیزهایی دارم که اگر اونا هم بشنون مطمئنم علاقه‌مند میشن بهش. پرای پلیسا ریخته بود به خاطر اینکه فکر نمی‌کردن قتل‌های دیگه‌ای هم ممکنه این وسط باشه برای یک ایالت دیگه و حالا این آدم بخواد بهشون اعتراف کنه. اندرو شروع میکنه صحبت کردن. اول از همه میگه که چجوری با لورا آشنا شده. میگه یه روز زمستونی بود سال 96. لورا خب یک سکس ورکر بود، من هم برای داشتن سکس باهاش آشنا شدم، ولی رابطه ما فقط در همون حد نبود. ما چند بار با هم سر دیت رفتیم، هم ملاقات کردیم و چندین و چند بار توی محیط‌های باز مثلا یک جنگلی کنار رودخونه‌ای جایی ارتباط جنسی برقرار کردیم. یکی از بارهایی که سوار ماشین من شده بود تا با هم بریم سمت یه جای خلوت به هوای اینکه سکس کنیم، توی راه با هم بحثمون شد. این بحث و درگیریمون شدید شد و خب من تفنگ داشتم دیگه. لورا سعی کرد تفنگ منو برداره. منم اومدم همونجوری که داشتم رانندگی میکردم تفنگو ازش بگیرم، هی اون تفنگو بکش من تفنگو بکش. چی شد؟ تفنگ شلیک شد به لورا و لورا مرد. بهش میگم با جسد لورا چیکار کردی؟ میگه من خیلی ترسیده بودم و رفتم جسدش رو توی رودخونه رها کردم به امید اینکه حالا سکس ورکر دیگه، حالا جسدش که برای کسی مهم نیست، داخل آب بره و کسی هم پیداش نکنه. بهش میگن جسد لورا رو ما برهنه پیدا کردیم. میگه بله لباساشو من خودم درآورده بودم به خاطر اینکه دلم نمیخواست نیروی پلیس بتونه من رو پیدا کنه. یعنی اون حدس پلیس هم درست بود در رابطه با ریموو کردن و کالکت کردن لباس قربانی ها. بهش میگن لباسا رو چیکار کردی؟ میتونی الان به ما نشون بدی؟ میگه نه، چون من تو مسیر برگشت داشتم برمیگشتم لباسا رو از پنجره پرت کردم بیرون و هزار تا اتفاق ممکنه الان براش افتاده باشه. راجع به قتل بعدی میگه لین 7مین قربانی بود. میگه توی یه روز تابستونی سال 96 باهاش ملاقات کردم. لین هم یادتونه دیگه سکس ورکر بود.
میگه چندین و چند بار لین رو اون اطراف دیده بودم، ازش خوشم اومده بود، چندین و چند بار نگه داشته بودم، باهاش صحبت کرده بودم. بالاخره یه روز دلو میزنم به دریا، بهش میگم که میای امشب با هم باشیم، در ازای سکس من یک پولی پرداخت کنم. لین هم قبول میکنه، وارد ماشین من میشه به هوای اینکه بریم توی یه منطقه‌ای و با هم سکس کنیم. باز هم این بار هم وقتی که داخل ماشین من بود سر یه موضوعی با هم بحثمون میشه، این بحث خیلی بالا میگیره و باز دوباره ببینید همون داستان قبلی رو دقیقاً به پلیس داشت تحویل میداد. تفنگو بر میداره که شلیک کنه، من میام ازش بگیرم این تفنگو و یهو در نهایت شلیک میشه، لین میمیره. توجه کردین دیگه باگ اصلی این داستان چیه؟ در واقع 2 تا باگ داره. یکی این که تو چه دعوا مرافعی با یه سکس ورکری که اصلا نمیشناسیش داری؟ حالا یه بار، ولی 2 بار دیگه آخه چه؟ مثلا شماها مگه یک کاپلی هستید که 10 سال همو میشناسید و حالا ممکنه سر یه سری مسائل هم با هم به اختلاف. چه حرفی تو داری با یه سکس ورکر؟ میخوای بری سکس کنی یه پولی هم بدی دیگه. 2 بار اتفاق افتادن، ما سر یه موضوعی با هم انقدر درگیر شدیم که منجر به همچین اتفاقی افتاد، اصلا با عقل جور در نمیاد. باگ دوم، اصلا اوکی شماها با هم دعواتون شد، هر 2 بارش هم میگیم درست میگی. چطوریه که عین هر 2 بار این تفنگ که برداشته شده به اونا خورده، به سکس ورکرها شلیک شده، چرا به تو شلیک نشده؟ بعد چرا مستقیم به سرشون شلیک شده، مستقیم تو پیشونیشون؟ مثلا اگه یادتون باشه یکی از جسدها رو که پیدا کرده بودن، پلیس گفت تفنگ رو تو دهن سکس ورکر گذاشته بود شخص قاتل و شلیک کرده بود. چجوری این اتفاق افتاد؟ مثلا چرا تیراندازی یهویی اتفاقی صورت میگیره، چرا به شیشه نخورده، چرا به پاتون نخورده، چرا به دست یه نفر نخورده؟ چجوری مستقیم میخوره به یه جایی که سکس ورکره جونش رو از دست بده؟ این داستان خیلی باگ داره و نیروهای پلیس هم متوجه این موضوع هستن، ولی خب سکوت میکنن که اندرو داستاناشو تعریف کنه. داستانش که تموم میشه نیروی پلیس بهش میگه اوکی باشه، ولی ما یه سوالی داریم. جسد لین رو وقتی پیدا کردیم و بردیم پزشکی قانونی، بهش چند ضربه چاقو هم خورده بود. تیره تصادفی بود، چاقوه دیگه چجوری اتفاق افتاده؟ میگه که آهان اون آره، من خب جسدش رو میخواستم مثل جسد قبلی که اتفاقی مرده بود بندازم توی دریاچه و مثل سری قبل میخواستم لباساشو از تنش در بیارم که نیروی پلیس منو پیدا نکنه. موقعی که اومدم لباسای لینو از تنش جدا کنم، یه چیز تیزی توی یکی از لباساش بود و این فرو رفت تو دستم. من خیلی عصبانی شدم، رفتم یه چاقو آوردم و چندین و چند بار بهش ضربه زدم. خیلی خشمگین شده بودم. شما توجیه رو نگاه کنید، یعنی اگر کل این داستان بر فرض محال درست باشه، تو چقدر باید مشکل خشم داشته باشی که یک نفر رو زده باشی، اتفاقی کشته باشی، بعد میخوای لباساشو در بیاری، یه چیز تیزی تو دستت فرو بره، اینقدر این موتور رو عصبانی کنه که با چاقو بیافتی به جون جسد اون زن. میگن طرف عذر بدتر از گناه میاره، دقیقاً همین جاست جاش. نیروی پلیس ازش میپرسه لباسهای لین رو چیکار کردی؟ خیلی این قاتل پرروه. میگه لباسهاش رو توی یک کیسه زباله گذاشتم و بردم به یه سری از آدمهایی که توی مراکز خیریه وجود دارم، به اونا دادم. من نمیدونم توقع داشت چه اتفاقی براش بیفته، توقع داشت مدال بهش بدن، توقع داشت اون لحظه ازش تشکر کنن، تقدیر کنن، ممنون تو زدی آدمها رو کشتی و لباسشون رو بردی دادی مثلا به یک مرکز خیریه. چون خیلی اینو داشت با افتخار تعریف میکرد، انگار که درسته من این همه کار بد کردم ولی لباس شخصی که کشتم و بردم دادم به یه جای خیریه. به همچین حالتی داشت. کاراگاه ها میگن خیلی خوب، قتل بعدی چی؟ قتل بعدی و هم اندرو دوباره یه داستانی تعریف میکنه که آره این زن هم منو خیلی عصبانی کرد، ما با هم درگیر شدیم، مجبور شدم بکشمش. یه نکته اینجا وجود داشت، اندرو توی ارتش کار میکرد دیگه، یادتونه توی اولین باری که پلیس به خاطر تفنگ حمله غیر مجاز اسلحه نگهش داشت، به نیروی پلیس گفت من توی تفنگداران دریایی هستم، من توی آرمی کار میکنم. کاراگاه ها ازش میپرسن تو سابقه کار توی ارتش داری،
واقعا خجالت نکشیدی که این همه زنهای بیگناه رو کشتی؟ تو داری اسم ارتش رو با خودت حمل میکنی و هر کار خوب یا بدی که بکنی توی جامعه به پای ارتش نوشته میشه. اگر افتخاری کسب کنی میگن این آدم ارتشی بود و اگر هم که گندی بزنی، جنایتی بکنی، میگن نگاه کن جزو ارتش بودا. واقعا خجالت نکشیدی که اینجوری نام آرمی رو داری خراب میکنی؟ اندرو بدون ذره خجالت میگه نه، اونا همشون سکس ورکر بودن. چرا باید به خاطر از بین بردن جون چند تا سکس ورکر من ناراحت بشم؟ قطعا الان خیلی کنجکاو هستید که از زندگی اندرو بیشتر بدونید، دوران کودکیش رو بفهمید، ببینیم اصلا کیه. بریم با هم یک بررسی سریعی بکنیم. اندرو توی دوران کودکیش یک کودک بسیار تنها بود و اصلی ترین دلیل تنهاییش مشکل صحبت کردنش بود. نمیتونست حرف بزنه. من نمیدونم چند نفر از شماها کتاب پدر آن دیگری رو خوندید. یک شخصیتی داشت این کتاب، اگر که خونده باشید، یک پسر بچه‌ای بود به نام شهاب. شهاب هم توی اون کتاب نمیتونست صحبت کنه. هیچ مشکل فیزیکی نداشت، مشکل روانی براش به وجود اومده بود به خاطر حالا یه سری مسائل از سمت اطرافیانش و این باعث شده بود که نتونه حرف بزنه. حالا اسپویل نمی‌کنم، کتاب خیلی قشنگیه، دعوتتون میکنم بخونید. اندرو هم متاسفانه همین مشکل رو داشت، نمیتونست صحبت کنه، نمیتونست با اطرافیانش ارتباط برقرار کنه تا چندین و چند سال و مشکل جسمانی نداشت، بیشتر مشکل روانی بود. در اثر همین مشکل صحبت نکردن، نتونستن ارتباط برقرار کردن، حرف زدن، چندین و چند بار مورد آزار جنسی یکی از بستگانش قرار گرفته بود و سوای اون از سمت خونه هم خانواده درست حسابی نداشت. یعنی مادر و پدرش هم خیلی دعواش میکردن، خیلی تنبیهش میکردن، فیزیکی مورد آزار و اذیت قرارش میدادن، روانش رو خیلی تحت فشار میذاشتن. کودکی اندرو اینجوری بود. به معنای واقعی با سختی بالاخره سال 82 میتونه از دبیرستان فارغ التحصیل شه، اما علنا برچسبی که تمام اطرافیان بهش میزدن برچسب از اجتماع رانده شده بود. هیچ دوستی نداشت اندرو، هیچ آدمی رو نداشت که باهاش ذره ارتباط برقرار کنه. توی محیط خونه هم که خب وضعیتش خیلی افتضاح بود. برای همین تصمیم میگیره بره به آرمی ملحق شه، بره جزو نیروی تفنگداران دریایی و اتفاقاً توی آرمی موفق هم بود. طی 8 سال آینده توی کمپ های مختلف از سمت ارتش میرفت، ارتقای درجه گرفته بود. خب میدونید دیگه ارتش سفر زیاد میرن ارتشی ها، حالا مثلا شهرهای مختلف، ایالتهای مختلف. خودش تعریف میکنه، میگه همون اوایلش که ملحق شده بودم به ارتش با یک دختر 15 ساله‌ای آشنا میشم و خیلی عاشق این دختر بودم، به معنای واقعی میپرستیدمش، در حدی که بهش پیشنهاد ازدواج دادم و اون دختر هم قبول کرد. اما خب ما به کسب اجازه خانواده اون دختر هم نیاز داشتیم. وقتی میرم جلو و با خانواده‌اش صحبت میکنم، میگم که من قصد دارم با دختر شما ازدواج کنم، پدرش خیلی مخالفت میکنه به 2 دلیل. میگه اول از همه این که تو توی ارتش هستی و من دوست ندارم دخترم با یک آدم ارتشی وارد ارتباط شه، چون از اول زندگیتون تو میخوای بذاری بری چند ماه سفر به خاطر ارتش، دختر من میخواد تنها بمونه و من نمیخوام این میزان درد و رنج و غم رو که خیلی از زنان به خاطر اینکه یک همسری انتخاب کرده بودن که توی ارتش بود تحمل میکنن، دختر من هم تجربه کنه. مورد دوم، دختر من خیلی سنش کمه، 15 سالشه، هنوز خیلی موقعیت میتونه داشته باشه، هنوز خیلی جوونه، جوونتر از اون چیزیه که بخواد یک زندگی مشترک رو شروع کنه. دلیل اصلی که اندرو و این دختر تصمیم گرفته بودن که با هم ازدواج کنن به سرعت چی بود؟ این دختر باردار شده بود و اصلا برای همین اندرو میره با خانواده‌اش حرف میزنه، میگه خب ما با هم میخوایم ازدواج کنیم. اما بعد از آوردن این دلایل از سمت پدر این دختر،
هر سه طرف یعنی خود اندرو، خود این دختر و خانواده‌اش تصمیم میگیرن که بهترین کار اینه تا این بچه رو از بین ببرن. اندرو هم مجبور میشه ارتباطش رو با این دختر قطع کنه و هرگز دیگه از این دختر خبری نمیگیره. اما میگه هنوز که هنوزه وقتی به این دختر فکر میکنم دوستش دارم. یه قسمتی از قلب من توی اون رابطه جا موند. گفتم بهتون اندرو در طول خدمت سربازیش، در طول خدمت کردنش داخل ارتش بارها و بارها هم ارتقای سمت گرفته بود، ارتقای درجه گرفته بود. سال 91 یه مرخصی افتخاری میگیره و برمیگرده تا به والدینش سر بزنه. موردی که پرونده اندرو رو خیلی عجیب و خاص کرده و یکی از دلایلی که من پروندهش رو انتخاب کردم اینه که اندرو تمام قتل‌هاشو در طول خدمتش به ارتش مرتکب میشد. ببینید یعنی میرفت داخل ارتش، خب باید یه تایمی رو توی ارتش میگذروند، بعد یا تایم استراحت و مرخصیش بود یا مرخصی افتخاری بهش میدادن. وقتی از ارتش میومد بیرون توی اون تایم مرخصیش بود، زنها رو میکشت. بعد از تموم شدن دوران مرخصیش باز خیلی ریلکس و چیل و کول برمیگشت آرمی. انگار نه انگار که زده آدم کشته، زده چند تا زن رو کشته. و این یک روندی بود که چندین و چند سال ادامه داشت تو زندگی اندرو. وقتی که داخل آرمی بود یک سرباز سخت کوش بود که حرف مافوقهاش هم گوش میداد و جز خدمت کردن به کشورش کار دیگه ای نداشت انجام بده. وقتی که مرخصیش میشد از ارتش میومد بیرون میشد یک قاتل وحشی جانی. دوباره برگردیم به اتاق بازجویی. بعد از کمی بیشتر اعتراف کردن اندرو اطلاعات بیشتری رو هم در اختیار پلیس قرار میده. میدونید انگار که سالها بود دلش میخواست یکی قتلاشو کشف کنه، یکی بفهمه که این قتلا همه کار یه نفره، این قتلها همه به هم کانکته. این ناراحتش میکرد که هنوز این همه وقت پلیس ها نفهمیدن که قتلهای توی فلان شهر با فلان شهر با فلان شهر مثلا همشون کار یکیه. اصلا برای همین اول بازجوییش هم خودش بیان کرد، گفت برید اون یکی پلیسا رو هم توی کالیفرنیا صدا کنید، من برای اونها هم یه سری اطلاعات دارم که به دردشون میخوره. فکر میکرد این قتلا هم یک نوع مدال افتخاره، مثل مدال هایی که توی ارتش بهش دادن. هنوز پلیس یه سری سوال هایی داشت که به پاسخشون نرسیده بود. مثلا از اندرو میپرسن رابین اولین زنیه که به قتل رسید، ما با هم بررسی کردیم. بهش میگن رابین رو چرا کشتی؟ تو با سکس ورکرها مشکل داشتی؟ اوکی، رابین که سکس ورکر نبود. اندرو میگه اون اولین قتل من بود و نه، من رابین رو به خاطر اینکه سکس ورکر بود نکشتم. رابین کاملا اتفاقی رندوموار انتخاب شد. من اون شب رفته بودم توی خیابون که یکی رو بکشم و اون شخص میتونست هر کس باشه، حالا رابین شده بود. میگه من حتی قیافش رو خیلی واضح ندیدم، یعنی الان خیلی یادم نیستش که قیافش صورتش چه شکلی بود. دیدمش داره راه میره توی یه پارکینگ خلوتی، شبم بود، یواشکی رفتم پشتش، دستمو گذاشتم روی دهنش، بهش گفتم که کیفشو میخوام. کیفشو پرت کرد اونور توی پیاده رو، بهم گفت برو بیا کیفم مال تو، برش دار هر چیزی که از توش نیاز داری. اما من کیفشو نمیخواستم، من میخواستم بکشمش. من شروع کردم بارها و بارها بهش چاقو زدن. گفت بر اثر زیاد چاقو زدن من انرژیشو از دست داد و افتاد زمین و من افتاده بودم روش، همچنان داشتم با چاقو بهش ضربه می زدم. یادتونه دیگه رابین 41 ضربه چاقو خورده بود. اما این ضربه های چاقو فقط شامل حال این نبود که اندرو چاقو رو فرو کرده تو بدن رابین رو در آورده. به گفته خود اندرو و همینطور تحقیقات پلیس، چیزی که توی پزشکی قانونی نیروی پلیس و دکترها هم متوجه شده بودن، بعضی از این ضربه ها خیلی عمیق و وحشیانه بود. اندرو میگه چند باری که داشتم بهش ضربه میزدم چاقو بین استخونا و دنده هاش گیر کرده بود و من برای اینکه چاقو رو بکشم بیرون و ضربه بعدی رو بزنم مجبور شدم خیلی خشن‌تر، سفت‌تر این کار رو انجام بدم. ببینید یه آدم چقدر باید وحشی باشه. تو اصلا داری چاقو میزنی به این نفر، دیدی گیر کرده تو دنده هاش، اوکی ولش کن برو.
اصرار داشت که چاقو رو باز در بیاره و به یه جای دیگه بدن این زن فرو کنه. گفت وقتی که دیگه انرژیم تموم شد، احساس کردم جایی توی بدنش باقی نمونده که من بتونم ضربه بزنم با چاقو نزده باشم، رابین رو ول کردم تا همونجا بمیره. یعنی چی؟ یعنی رابین هنوز زنده بود، هنوز داشت نفس میکشید. رابین یک مبارز واقعی بود. توی دستهاش هم اگه یادتون باشه نیروی پلیس و داخل پزشکی قانونی زخم‌های دفاعی پیدا کرده بودن دیگه. رابین تا آخرین نفس داشت مبارزه میکرد با ضاربش، با قاتلش و شاید اگر چندین دقیقه زودتر یک نفر پیداش میکرد میتونست دووم بیاره تا بیمارستان زنده بمونه. نیروی پلیس بهش میگه خب 41 ضربه چاقو زدن برابر با اینه که تو سر تا پات پر خون شه. ما تو فیلم ها میبینیم طرف میره چند تا ضربه چاقو میزنه و دستشو یه آب میگیره میره، اما اینطوری نیست. واقعیت توی دنیای واقعی شما 41 ضربه چاقو به یکی بزنید خودتون هم سر تا پاتون خونی میشه. بهش میگن چی کار کردی؟ کجا رفتی بعد اون شب؟ میگه اتفاقا من باید میرفتم برای مأموریتم توی ارتش و خب دقیقاً درست میگه، سر تا پام هم خونی بود. رفتم روغن موتور برداشتم و این روغن موتور رو ریختم هر جاییم که خونی شده بود، دستام، لباسام، و به موافقم هم گفتم وسط راه ماشینم خراب شده بود، واسه همین این شکلیم و انقدر کرکسیفم و همه جام پر روغن موتوره. توی ادامه صحبتاش اندرو به نیروی پلیس میگه اتفاقاً سراغ یه فاحشه دیگه هم رفته بودم. این عیناً کلماتیه که خود اندرو داره میگه. من خوشم نمیاد این کلمه رو استفاده کنم اما دارم فقط نقل قول میکنم. میگه اتفاقاً یک فاحشه دیگر هم انتخاب کرده بودم، اما خیلی فاحشه خوششانسی بود و از دست من فرار کرد. میدونید منظورش کیه؟ جنیفر رو داره میگه. جنیفر تنها قربانی بود که تونسته بود از دست اندرو فرار کنه. اما جنیفر سکس ورکر نبود. جنیفر پرستار بود. چرا اندرو فکر میکرد جنیفر سکس ورکره؟ به خاطر شیفت کاریش بود. جنیفر شیفت شب بود دیگه، ساعت 10-11 شب توی خیابون دیدش و پیش خودش فکر کرده بود خب پس این سکس ورکره. شهادتاش برای نیروی پلیس واقعا تکان دهنده بود، واقعا عجیب بود. مثلا یه جا میگه آره فلان آدمو که کشتم، فلان زنو که کشتم، بعدش رفتم توی یه باری نشستم مشروب خوردم، زنا میرقصیدن، خیلی اون شب بهم خوش گذشت، خیلی ریلکس، انگار که تو آدم کشتی. یا یه جای دیگه میگه که فلان قربانیو وقتی کشتم یه $40 بهش داده بودم، $40 پول بهش داده بودم که برای سکس کردن و خب بعدش دیگه مرده بود، به اون پول نیاز نداشت، من اون $40 هم برداشتم. دیگه اینجاها اندرو فیلم بازی نمی کرد که آره من عصبانی شدم و بر اساس عصبانیت سر گرفتن تفنگ درگیر شدیم و این کشید من کشیدم شلیک شد و نمیدونم مثلا نمیخواستم این قتلا رو انجام بدم و نشسته بود مو به موی جنایت هاشو تعریف میکردین، سینه‌شو داشت سبک میکرد و البته با افتخار داشت اینها رو برای نیروهای پلیس تعریف میکرد. چشماش برق میزد وقتی اینا رو میگفت. اعترافات این قاتل واقعا برای من عجیب بود. مثلا یه جا بهش میگن چرا این همه خشم داشتی از زنان؟ اندرو میگه خشم؟ نه، من از زنان خشم نداشتم. من فلان قربانیم رو قبل از اینکه بکشم دستاشو بوس کردم. یعنی شما توجیه رو ببینید چقدر آدم میتونه وقیح باشه. روش قتلهاش هم که گفتیم اینجوری بود که به یک نفر شک میکرد که طرف سکس ورکره یا نه. یعنی بعد از قتل اولش یه الگویی برای خودش درست کرده بود. در واقع اول از همه این که تصمیم گرفته بود زنان از قشر خاص رو مورد هدف قرار بده که خب سکس ورکرها رو انتخاب کرده بود و بعدم این که توی قتل اولش کثیف‌کاری زیاد داشت. خب 41 ضربه چاقو زده بود، سر تا پاش خونی شده بود. تصمیم میگیره تمیزتر صحنه‌های قتلش رو ببره جلو. سکس ورکرها رو شکار میکرد، میدزدید، میبرد یه جای پرت، با تفنگ تهدیدشون میکرد، میگفت باید لباساشون رو در بیارن، مجبورشون میکرد به انجام فعالیت‌های جنسی، سکس دهانی، تجاوز میکرد بهشون و در نهایت با یک تیر توی سرشون جونشون رو میگرفت.
رفتارش هم بهتون توی یک کیس جنیفر که فرار کرده بود بهتون گفتم خیلی خشن بود. موی همه قربانیاشو میکشید تا مرز خفگی میبردشون، دستاشونو از پشت میبست، پاهاشونو میبست، مجبورشون میکرد روی زانوشون بشینن، گاهی اوقات کتکشون میزد. اما فقط این چیزایی که گفتم خیلی عجیب نبود راجع به این آدم، فقط این اعترافاتش، هم برای نیروی پلیس هم برای من وقتی داشتم توی کیسش تحقیق میکردم. هی اعترافاتش عجیب و عجیب تر می شد. مثلا یه جا با افتخار، با لذت، با خوشحالی یه چیزی برای نیروی پلیس تعریف میکنه که اوج وقاحت رو به من نشون میده. من معمولا روی قاتل ها کامنت نمیذارم، اما گاهی اوقات آدم نمیتونه هیچی نگه. این قاتل به خاطر اون شور و شوق و افتخاری که شور و شوقی که داشت از قتلاش و افتخاری که میکرد، واقعا از خیلی از قاتل های دیگه برای من منفورتر شد. خاطره‌ای که تعریف میکنه چی بود؟ من وقتی به اینجا رسیدم اصلا دیگه خیلی اعصابم خورد شده بود. به نیروی پلیس میگه اصلی ترین بخشی که توی قتل ها برای من واقعا جذاب بود راجع به قربانی ها موقعی بودش که وسط اوج تجاوز کردن و با نهایت خشونت وقتی داشتم من به قربانی هام تجاوز می کردم، یک شیئی یا انگشت هام رو داخل مقعدشون فرو می کردم و این باعث می شد که خیلی بیشتر دردشون بگیره و فریاد بزنن. این فریادشون من رو به اوج لذت جنسی می رسوند. شما باید خیلی پر رو باشی که این رو اینقدر راحت برای بقیه تعریف کنی و بهش افتخار کنی و با لبخند بگی، چشات برق بزنه، هیجان داشته باشی، انگار که داری یک کشف تاریخی رو بیان میکنی. برای من غیر قابل درکه. گفتیم چون قتلاش توی چند تا ایالت مختلف اتفاق افتاد، پس نسبت به اکسپریانسی که تا الان با من کسب کردید میدونید قراره محاکمه ها و دادگاه های سفت و سخت و طولانی تری داشته باشه. بالاخره دادگاهاش توی سال 2002 آغاز میشه. اولین حرفی که توی یکی از دادگاهاش میزنه و به قول خودمون برگریزون بود برای هیئت منصفه، برای افرادی که داخل دادگاه حضور داشتن، این بود که میگه من خیلی خوشحالم نیروی پلیس منو دستگیر کرد، چون اگر که منو نمیگرفتن من قطعاً میخواستم برم سراغ قربانی بعدیم و قتل بعدیمو انجام بدم. من میخواستم انقدر قتل بکنم که یا دستگیرشم یا بمیرم. توی پروسه دادگاهاش اتفاقهای خیلی خاصی نمیفته، برای همین من دیگه دیتیلز رو توی دادگاهاش براتون تعریف نکردم. سال 2004 در تمام موارد به قتل درجه 1 محکوم شد. اولش بهش حکم اعدام رو میدن، اما بعدش این حکم رو عوض میکنن، بهش میگن حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط. تجدید نظر میزنه اندرو چندین و چند بار و هر بار رد میشه. اندرو رفته بود توی لیست اعدامی ها به امید روزی که مرگش فرا برسه، اما توی سال 2018 خودش در حالی که 54 سالش بود جونش رو میگیره، توی سلولش خودکشی میکنه و از دنیا میره. جنیفر قربانی که تونسته بود از قتل‌های وحشیانه اندرو جون سالم به در ببره، بعدها فعالیتش رو به صورت نویسنده شروع میکنه، کتاب مینویسه، با خیلی از کانال‌های خبری، برنامه‌های مستند مختلف صحبت میکنه، همایش میذاره، توی کارهای خیرخواهانه شرکت میکنه برای اطلاع رسانی به زنان دیگه که چطور اگر توی موقعیت خطرناکی قرار گرفتن بتونن خودشون رو از اون موقعیت آزاد کنن، نجات پیدا کنن. دعوتشون میکنه به یادگیری دفاع شخصی و حالا خیلی موارد دیگه. خیلی زن فعالیه. تا اونجایی که من تحقیق کردم جز کتاب‌هایی که خود جنیفر نوشته، کتابی در رابطه با قتل‌های اندرو نوشته نشده، فیلمی ازش ساخته نشده. یک مستند وجود داره که من هنوز فرصت نکردم اون مستند رو ببینم. پرونده اندرو اوردیلز به پایان رسید. من تمام اطلاعاتی که تونستم پیدا کنم رو براتون امروز جمع آوری کردم، بهتون گفتم. ممنون که با یک کیس دیگه با من همراه بودید. خیلی دوست دارم نظرتون رو راجع به این پرونده بدونم، بشنوم. کجای کیس براتون جالب تر بود؟ کجای کیس براتون بیشتر از همه ناراحت کننده تر بود؟ میدونید عاشق خوندن کامنتاتون هستم.
مراقب خودتون باشید. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایک شما خیلی به من انرژی میده و اگر هنوز سابسکرایب نکردید دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش برای مطلع شدن از داغ‌ترین ویدیوهایی که من میذارم. تا ویدیوی بعدی، بدرود.